دوستان و رفقای گلم سلام، امیدوارم که حالتون حسابی حسابی عالی باشه. امروز در خدمتتونم با این ویدیو. بالاخره یه پنجشنبه دیگه اومد و پنجشنبه همونطور که میدونید روز PS بازار هستش. هممون منتظریم ببینیم که چه آیکونایی به بازی اضافه میشن و با خرج کردن سکه‌هامون بالاخره میتونیم از این باکس آیکون بگیریم یا نه. امروز هم یکی از اون پنجشنبه هاست که من در خدمتتونم با باکس زیبای تیم بایرن مونیخ که اگر من برم وارد این قسمت بشم، امروز پنجشنبه دو تا باکس آیکون به بازی اضافه شده که همونطور که در تصویر ملاحظه میکنید هم باکس آیکون تیم روم به بازی اضافه شده و هم باکس آیکون تیم بایر مونیخ به بازی اضافه شده که یه دونه شانس رایگان هم به همه کاربرها امروز کنامی اهدا کرده برای باکس تیم بایر مونیخ. یعنی ما 700 تا سکه خودمون داریم و یه دونه شانس رایگان با 8 تا تلاش میخوایم بریم سراغ باکس تیم بایر مونیخ و یک آیکون فوق جذاب که خیلی وقته که خودم دنبالشم، کاهانس رومینیگه هستش. آیکون جدیدی هم که به بازی اضافه شده همونطور که ملاحظه میکنید سالی حمیدزیچ هستش و در کنار این دوتا آیکون هم ما ماتیوس رو داریم که هر سه تا آیکون اوکی هستن، ولی من فقط و فقط دنبال کاهانس رومینیگه هستم. این اکانتی که الان من میخوام باکس بایرن رو بزنم اکانت اصلی خود منه که آخرین باری که تونستم به صورت معمولی آیکون بگیرم غیر اون آیکون رایگانه برمیگرده به باکس تیم منچستر یونایتد که این بالا ویدیو پک باز کردنشو میذارم براتون. آخرین آیکونا همون آیکونایی بودن که داخل اون باکس گرفتمشون. ببینیم امروز کنامی بهمون آیا آیکون میده یا نه. پس بدون معطلی برو بریم که ویدیو رو شروع بکنیم خیلی سریع. ولی قبل اون، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکرده رو گزینه سابسکرایب کلیک بکن، ویدیو رو لطفا لایکش بکن و همینطور زنگوله بغل سابسکرایب هم حتما بزن تا نوتیفیکیشن ویدیوهای جدید رو دریافتشون بکنی. خب بچه‌ها تصویر رو تصویر نشده، نگران نباشید. ما الان می‌خوایم بریم پک رو باز بکنیم، ولی اگه یادتون باشه یه ویدیو این بالا لینکش میاد روش آیکونیک مومنت تیم میلان بودش که من داخل اون ویدیو روشی رو بهتون معرفی کردم که بهتون گفتم که آقا قبل اینکه برید وارد بازی بشید چند تا بازی خیلی سنگین رو سعی کنید حتما بازشون بکنید و بعد برید وارد بازی بشید، که الان من می‌خوام دوباره برای باکس بایرن هم همین کارو انجام بدم و چند تا بازی فوق سنگین مثل PUBG، کال اف دیوتی، فری فایر و NBA رو اجرا بکنم داخل گوشیم. شاید اتفاقات بهتری بیفته. خب بچه‌ها من تمام تلاش خودم رو کردم که به یه صورتی روی بازی لگ بندازم تا شانس آیکون گرفتن خودم رو افزایش بدم. حتی بازی PUBG موبایل هم همونطور که ملاحظه می‌کنید به صورت فلوتینگ ویندو در حال اجرا شدن روی خود بازی PS موبایل هستش که من حتی استارتش هم می‌کنم و بازی PUBG رو هم آغاز می‌کنیم. در کنارش اگر من اینجا رو هم بهتون نشون بدم برنامه‌های باز خودم رو، همونطور ملاحظه می‌کنید NBA، فری فایر، نمی‌دونم کال اف دیوتی، همه این برنامه‌ها الان باز هستن به امید اینکه یه لگ چیزی داخل بازی بندازن که ما بتونیم از این باکس آیکون بگیریم. بالاخره بریم سراغ اولین تلاش روی باکس زیبای تیم بایر مونیخ برای گرفتن کاهانس رومینیگه. خدا کنه فقط بتونم کاهانس رومینیگه رو داخل کانت اصلیم بگیرم، یکی از آرزوهام داشتن کاهانس رومینیگه. خب این یه بار از کاهانس رومینیگه، بعد دو بار، بعد سه بار، خیلی هنگ گوشی. بعد میزنیم دوبار روی لواندوفسکی، شاید اتفاق بهتری بیفته. بعد میریم روی آیکون جدید بازی سالی حمیدزیچ. هم به چند بار اجازه بدید که من ضربه بزنم. خب این سالی حمیدزیچ و ماتیوس آیکونیه که اینجا میخوام روش ضربه بزنم. خب کافیه دیگه، بریم برای ساین کردن. 100 سکه اینو من کنسل میکنم، دوباره میام روی رومینیگه و دیتیلشو اینجا میخوام بررسی بکنم. شاید تونستیم بالاخره کاهانس رو بگیریم. خب ادوان استرایکره که کلا من داخل ترکیب خودم یه دونه ادوان استرایکر آیکون بیشتر ندارم، اونم فرناندو تورس هستش. خب بریم برای سان کردن اولین تلاش خودمون ببینیم چه اتفاقی میفته. خب 100 سکه، آماده هستید؟ آمادید بچه ها 100 سکه رو من بزنم؟ خب 100 سکه، میریم داخل بازی زیبای NBA یه خورده بذارید که NBA هم بازی بکنیم. خب کافی از NBA، بیام داخل خود PS موبایل. آیکون نشد، انقدر گیر کرد که من فکر کردم که دوتا آیکون بشه ولی یه دونه هم نشد. خب همونطور ملاحظه میکنی فوق‌العاده بازی هنگدار هستش و دنی اولمو بازیکن فری ایجنت اولین تلاشی بودش که انجام دادیم. خب یه لحظه من شانس رایگانم نگرفتم، شانس رایگانو بگیریم. تو شانس رایگانم بعضی موقع
من خوب جواب داده برای من. این بالا یه ویدیو میاد که دیدی تو شانس رایگان تونستم فرانک لمپارد رو از باکس تیم چلسی بگیرمش. خب اینجا ریسایکل من میزنم، شاید سکه هم جمع بشه. نه سکه خاصی جمع نشده، شو فقط همون تلاش رایگان رو تونستیم بگیریم. خب بیایم سراغ تلاش رایگان برای گرفتن کاهنس رومینیگه. خب بریم دوباره داخل خود باکس، رومی چند بار روی رومینیگه میزنم و پابجی هم رفت از خود شنا بکنه. خب ببینیم تا کجا میرسه کاراکتر پابجی ما. و اینجا هم میزنیم روی سالی حمیدزیچ، سیمو رو انتخاب میکنم. بیایم دوباره داخل کدوم بازی؟ داخل بازی کالاف میایم، کالافی که آره دیگه کالافو میخواد از اول اجراش بکنه. خب این از کالافی که میخواد از اول اجرا بشه و من دوباره میام داخل NBA. اگه NBA از اول اجرا نشه که خوبه. خب همه این بازی ها کلن رو دور لگ افتادن. خب بریم سراغ خود PS خودمون و ساین کردن آیکونیک مومنت. آیکون بده دیگه. من دارم گوشی رو به چخ میدم که آیکون بگیرم ولی هنوزم خبری نیستش. و رفتیم کدوم کشور اصلا معلوم نشد. جینتر این هم فری ایجن، دوباره یه گلد بال دیگه تونستیم بگیریم. خب این دوتا بازیکن که تونستیم بگیریم، هنوز 6 تا تلاش و 6 تا ترای باقی مونده. ببینیم میتونیم بالاخره رومی رو بگیریم داخل کانت اصلیم یا نه. بریم سراغ بررسی دیتیل رومینیگه خیلی سریع. خب دبل تاچ و سه وان بال کنترل، هیدینگ، مید رنج کارلر و لانگ رنج شوتینگ، یعنی هر جایی که کانز رومینیگش تقریبا از پشت محوطه شوت بزنه به احتمال بالای 90% گل میشن. خب لواندوفسکی، سیمور، بیاین پایین دوباره، صد سکه روشی خورده نگه میدارم و ولش کردم و میریم داخل بازی NBA که خب دوباره میخواد از اول اجرا بشه. اشکالی نداره، ما میذاریم که از اول اجرا بشه، فقط من باید آیکون رومینیگر رو بگیرم. خب این از NBA 2K 20 که میخواد از اول اجرا بشه. که از اول اجرا میشه؟ خب یه سومن میزنم اینجا و میریم داخل بازی. تا موقع که این میره ما آیکونمونو از باکس بایرن گرفتیم یا نه؟ نگرفتیم، متاسفانه نگرفتیم و هنوزم که هنوزه خبری از آیکون داخل این باکس نیست برای ما. خب ببینیم که یه دونه بازیکن نقره‌ای تونستیم بگیریم، بازیکن زسکا موسکوی روسیه و 5 تا تلاش بیشتر نمونده، خدا کنه فقط بتونم کانس رومینیگر رو بگیرم. شما هم تو خونه و پای گوشتون دعا بکنید داره من که حتما بتونم این کار انجام بدم و کانس رومینیگر رو بتونم بگیرم. خب از این بیرون باکس هم ما یه بررسی بکنیم بازیکن رو. دوباره بیام داخل خود باکس و یه چند باری من ذره بزنم روی رومینیگه به این شکل و سیمور. حالا میایم دیتیل سالی حمیدزیچ هم بررسی میکنیم. این از پاورهاش و این از اسکیل های سالی حمیدزیچ. خب بعد سه بارم بزنیم روی ماتیوس. ببینه چقدر لگ افتاده گوشی، حالا خدا کنه که فقط صدا تصویر و اسکرین ریکوردر خوب ضبطشون بکنه. خب صد سکه اینو کنسلش میکنیم، دوباره میایم روی رومینیگه یه بار میزنیم و تمام. بریم سراغ تلاش چهارمیم خودمون، ببینیم چه اتفاقی میفته داخل این تلاش که آیکونی در کار نیست. کلن این اکانت من یعنی از بیخ بد شانس، یعنی هر کاری بکنی نمیتونم داخل این اکانت من آیکون بگیرم. خب یه توپ بلک مانوئل نویر، چه عجب، یه دونه بایرنی رو تونستیم حداقل بگیریم. خب چهار تا تلاش پایانی، ببینیم چه اتفاقی میفته داخلشون. دوباره بریم داخل خود باکس، همین ابتدا کار سیمور، کاهنس رومینیگه، سالی حمیدزیچ،
و مانوئل نویر، این دو بار، و اینم از سه بار از مانوئل نویر. چند باری هم بزنیم روی ماتیوس، سالی حمیدزیچ، و این ور هم بریم روی کاهنسرومینیگه. این از کاهنس رومینیگه و این تلاشی که میخواییم با همدیگه داشته باشیم. شاید اتفاقات بهتری بیفته برای ما داخل این تلاش. خب من زدم رو این گزینه و چرا آیکو نمیشه؟ ای بابا، این بازی کشت ما رو. آیکونم نمیده. آلفونسو دیویز هرچی بایرنی داره به پستیمو میخوره، نویر، آلفونسو دیویز، ولی هنوزم از کاهنس رومینیگه خبری نیستش. بریم سراغ سه تا تلاش پایانی که ببینیم چه اتفاقی میفته داخل این سه تا تلاش. گوشیم خیلی داغ کرده، اصلا دارم دستم میسوزه. همه بازی‌ها در حال اجرا شدنن و پیس هم همونطور میبینید خیلی لگه الان. خب این از رومی، دوباره میایم روی سالی حمیدزیچ. اصلا پابجی کاراکترش فکر کن غرق شد، اینجا خبری از کاراکتر پابجی نیست. خب دوباره روی کاهنس رومینیگه، یکی از تونست کاراکتر پابجی رو پیدا بکنه اینجا. ببینید اون وسط فکر کن غرق شد یا کشتنش، اینجاست وسط دریاست. خب بریم سراغ این تلاش ببینیم چه اتفاقی میفته. 3-2. من الان اینو چیکار کنم، ولش بکنم یا نه؟ آره دیگه ولش میکنیم و NBA رو اجرا میکنیم. NBA بازی جذاب و محبوب من. خب اصلا پابجی معلوم نیست که این ماشین رو داره از کجا براش میباره، فکر کنم مال یه کاراکتر منو کشتنیم یه کاراکتر دیگه باشه. خب NBA تا موقع که لود بشه ما فکر کنم آیکون رو گرفتیم. به نظرتون همچه اتفاق میفته که ما آیکون رو بگیریم؟ کلن یعنی گوشی رفتش واسه هنگ کردن و الان پیس رو فکر کنم پیس اصلا بسته شدش، پیس کلن بسته شدش از بس که گوشی هنگ کرد، کلن پیس بسته شدش. من برم دوباره پیس رو باز بکنم. خب من وارد بازی شدم و از اون 300 تا سکه 100 تاشو کم کرده. حالا من نمیدونم که بهمون آیکون داده بازیکن دیگه ای داده. بریم بازیکن ها نگاه بکنیم، شورتشو میکنیم طبق دد ساینت. نه یه دونه بازیکنه نقره‌ای فقط بهمون داده. خب دوتا تلاش پایانی، بریم سراغ این دوتا تلاش ببینیم چه اتفاقی میفته و میتونم بالاخره این آیکون لعنتی رو از این باکس بگیرم یا نه. بریم سراغ باکس تیم بایر مونیخ. رومی یک بار، سالی حمیدزیچ هم یه بار، ماتیوس هم یه بار و سیمور. دوباره بیایم روی دیتیل رومینیگه، مانور بدیم، دابل تاچ و بقیه اسکیل هاش. بیاییم برای ساین کردن کاهنس رومینیگه از این باکس. من که امیدی ندارم. نشد دوباره نشد. 7 تلاش انجام دادیم، اینو که بلک بال داد یعنی بدون که خبری از آیکون نیست و تلاش آخر برای ما. ولی خب میزنیم این صد سکرم فدای یه تاریموی سفیده کاهنس رومینیگه میکنیم. خب بریم سراغ رومی. من یه لحظه اینجا NBA رو دوباره اجراش بکنم. بریم سراغ این تلاش. سیمور یه چند باری هم بزنیم روی مانوئل نویر، شاید اتفاق جالب تری بیفته. 100 تا سکه پایانی و چه اتفاقی میفته داخل این تلاش برای ما. یه خورده NBA بازی بکنیم که سری قبلی تو آیکون میلان NBA بازی کردن جواب داد، این سری شاید جواب نده. که نمیده جواب، نه جواب ندادش و خیلی از این باکس هم به همون نرسید. دوباره کشور انگلیس و یه دونه آیکون میگم یه تونه بازیکن چرتپرت دیگه. خب امیدوارم که از این ویدیو خسته نشده باشید و از این باکس، حالا یا باکس روم یا باکس تیم
بایر مونیخ هر کدوم که خودتون دلتون میخواد آیکون مد نظرتون رو بگیرید. مواظب خودتون باشید تا ویدیوهای بعدی. همتون رو به خدا بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.